با کلی ذوق و شوق بر خودم دامن نیلوفری دوختم و همه وزمانا اومده تو خط پهلو جمع شده. کلی وزمان دادم اما نگاه کنی از جلوی کار مثل دامن راسته وایساده. استاد چرا اینجوری شده؟ خب عزیزم، شما همه وزمانا رو آوردی تو خط پهلو دادی، باید از وزمان شکسته استفاده میکردی. اون موقع همه وزمانا تو خط پهلو جمع نمیشد، جلو و پشت کارت هم لول وای میستاد. واقعا؟ خب بریم ببینیم عوضمان شکسته چه تأثیری روی الگومون داره. بریم با هم آموزش رو ببینیم. سلام دوستان، من فرنک هستم و اینجا کانال فراندوخته. اگه اولین بار وارد کانال ما میشین خیلی هم خوش اومدین. کافی اون آیکون زنگوله رو بزنید که هر وقت من اینجا یه آموزش جدید گذاشتم خیلی زود بهش دسترسی پیدا کنید، چون خیلی ها میان برای من کامنت میذارن که ما شما رو سابسکرایب کردیم، جزء خانواده شما هستیم، ولی خب مدت هاست که فیلم های شما به ما نشون داده نمیشه. بچه کافی اون علامت زنگوله رو بزنید که همه فیلم ها به شما نشون داده بشه، چون در غیر این صورت بعضی از فیلم های آموزشی به شما نشون داده میشه و ممکنه بعضیاش به شماها نشون داده نشه. برای همین اومدم این نکته رو اول بگم که بدونید اگر همه فیلم ها بهتون نشون داده نمیشه علتش چیه. نکته دوم این که یه وقتایی من یه آموزش اینجا میذارم و بعد شما میاین اون آموزش رو استفاده میکنین. ببینیم من اگه یه آموزش اینجا میذارم سالها روش کار کردم، ازش استفاده کردم، حالا الگوی بالاتنه از شلوار من بارها اینو امتحان کردم و اینجا آوردم گذاشتم، رو آدم‌های مختلف امتحان کردم آوردم گذاشتم، پس ازش مطمئنم. اگر شما به این الگو رو میکشین به یه مشکلی برمیخورین، میخوام این اطمینان براتون وجود داشته باشه که این مشکل از الگو نیست. این مشکل ممکنه توی محاسبه شما باشه، چون ما همه آدمیم دیگه، ممکنه یه خطایی بکنیم موقع حالا کشیدن، موقع محاسبه. پس به خودتون و محاسبتون بیشتر شک کنید و دوباره امتحان کنید تا ببینید که اون نتیجه فوق‌العاده رو حتما میگیرید. آموزش امروزمون بچه دامن نیلوفریه. دامن نیلوفری یکی از زیباترین دامن‌هاییه که میتونید برای خودتون بدوزین. گل نیلوفر رو دیدین؟ ابتدای گل به حالت جمعه، بعد از یه جای گل کامل باز میشه. عکسش رو میذارم ببینید. دامن نیلوفری هم دقیقا همینطوره، از روی بیس دامن تنگ دوخته میشه یا دامن راسته. ابتدا کاملا جذب و کیپه، بعد از یه جایی خیلی خوشگل این دامن باز میشه. میتونید از روی بیس دامن راسته یا تنگ بدوزید نیلوفریتون رو، میتونید از روی بیس دامن ترک یعنی برش بدید دامن راستتون رو و به تیکه های مختلف عوضمان بدید که اونم فوق العاده زیبا میشه. اما امروز ما از روی دامن راسته یا دامن تنگ داریم این دامن نیلوفری رو میدوزیم. حالا خب این سوال پیش میاد که من از کجا باید این دامن رو گشاد بکنم؟ همینجور هر جا که دلم خواست؟ نه، یه جای مشخصیه. این جای مشخص همون جاییه که ما بعداً تو پیراهن‌های ماهی لباس رو باز میکنیم. کجای درست؟ کافیه وقتی که میایستید دستتون رو بذارین کنار بدنتون، یا وقتی دارید مشتری پرو میگیرید ازش دستش رو بذارید کنار بدنش، انتهای انگشت وسطتون یعنی بلندترین نقطه‌ای که از دستتون کنار بدنش قرار بگیره، اونجا جاییه که روی الگو باید شما الگو رو باز کنید و بهش عوضمان بدید، یا همون خط ماهی ماست. اگر که مثلا فراموش کردید، مشتری اومده رفته و شما فراموش کردید این نقطه رو اندازه بگیرین، چیکار کنید؟ تقریبا بین 18 سانت تا 22 سانت از خط باسن پایین تره این اندازه. هر چقدر شخصی که دارید براش میدوزید، رونهای برجسته تری داره، روناش بزرگه، خب خط نیلوفری یا ماهیتون رو بالاتر بگیرید، چون هر چقدر پایین میاد این خط دامن قسمت بالاش خیلی تنگ میشه، یه ذره راه رفتن سخته. اما اگه نه، رونای ظریف و باریکی داره، خط رو میتونید پایین تر هم بیارید، فرقی نمیکنه، هر دوش بسیار زیبا میشه. مشکلی که توی دامنهای نیلوفری یا به وجود میاد وقتی از روی دامن راسته برش میزنید اینه که وقتی که میدوزید میبینید من هرچی عوضمان دادم اومده تو خط پهلوم جمع شده و اون قدر که دلم میخواد قشنگ همه جا پخش بشه نیست. خب چرا این اتفاق میفته؟ خیلی وقتا مربیای عزیزمون میگن که به خاطر اینکه تو همه عوضمان اومدی تو خط پهلو دادی، این عوضمان رو به صورت عوضمان شکسته باید میدادی، یه مقدارش رو تو خط پهلو، یه مقدارش رو وسط کار، روی عوضمان ایجاد میدهی وسط کار.
حالا من میخوام بیام الان 2 تا الگو، یه الگو رو عوضمان رو تو خط پهلو کامل بدم، یه الگو رو عوضمانش رو به صورت شکسته بدم، یعنی یه مقدار رو تو خط پهلو، یه مقدار عوضمان شکسته. بریم ببینیم چقدر الگوها با هم دیگه فرق میکنه. خب من الان 2 تا الگوی جلو دارم، میبینید هر دوشم اینجا نوشته CF و 2 تا قسمت الگوی جلو. حالا با الگوی پشت کار ندارم، یکیشو میام اول خطای نیلوفری یا همون خط ماهیشون رو مشخص کنم. ببین اگر این خط باسن من باشه، من تقریبا 20 سانت از خط باسنم میام پایین. خب و این خط رو میکشم، این خط میشه خط نیلوفری من یا خطی که قراره عوضمانم از اونجا خورده بشه. حالا یه نکته بچه ها، برای اینکه نیلوفریتون یا همون ماهی پیراهن ماهیتون خیلی خیلی زیباتر بشه، قشنگتر اینه که وقتی رسید به خط ماهی، ببینیم دامن راسته ما به این شکله. دامن راسته میاد روی باسن کیپ کیپ میشه، بعد صاف میاد پایین، مگر اینکه خمره‌ای باشه. اگه خمره‌ای باشه میاد رو باسن و بعد دوباره جمع میشه. ولی وقتی میخواید نیلوفریش کنید، بهتره درست رو خطی که میخواید عوضمان بدید و بازش کنید، دامن رو بیاید یه مقدار جمعش بکنید، یه مقدار کوچیکش بکنید، چون هر چقدر که این دامن وقتی میاد به اون ناحیه میرسه جمع میشه و بعد باز میشه، اونجا هر چقدر جذبتر و تنگتر باشه کار شما زیباتره. یعنی چی؟ یعنی اگر این الگوی دامن من باشه و این خط ماهی من باشه، بهتره که من روی خط ماهیم تو خط پهلو فقط خیلی باید مراقب باشیم. ببینید 1.5 تا 2 سانت، 1.5 نهایتش 2 سانت. خب میاید داخل و این رو به صورت هلال به این شکل به خط باسنتون بستش میکنیم. بذارید از خط کش منحنی هم استفاده کنم. ببینید به این شکل میذارمش روی این خط و سعی میکنم ببینید این قسمت صاف خط کشم که قرار موز بشه رو میذارم رو خط باسنم و این قسمت رو به این شکل میکنید، یعنی از اینجا به این حالت میشه خط جدید من. فقط چند تا نکته اول این که کشش پارچتون خیلی مهمه. اگه پارچتون کشش زیاده و کشش خوبی داره، شما این اندازه رو بیشتر هم میتونید بیایید تو، چون هر چقدر جذب‌تر باشه تو اون ناحیه زیباتره. اما اگر کشش پارچتون کمه، پارچه خشکی داری، سعی کنید خیلی زیاد نیاین، چون اگر یه مقدار زیاد بیاین، راه رفتن برای کسی که دامن میپوشه خیلی سخت میشه و دامن خیلی میکشه خودش رو تو اون ناحیه. و دوم اینکه رون اون شخص هم خیلی مهمه. هر چقدر رون باریکتر باشه بیشتر میتونیم بیاین، رون برجسته تر باشه کمتر میتونیم. در نهایت 1.5 تا 2 سانت اوکیه. اگر 1% شما توی پرو دیدین که جا داره که بیشتر داخل بشه، اون موقع توی پرو میگیرید. خب حالا من میام این قسمت کارم رو کاغذ میچسبونم که بتونم عوضمانم رو هم اینجا بدم. خب بچه من میخوام مثلا میگم 20 سانت بهش عوضمان بدم. این 20 سانت رو اینجا یه خط صاف میکشم از قسمت پایین دامنم، صاف میکشم از قسمت پایین خط دامنم، خاص میکنم. خب و بعد میارم به این نقطه وصلش میکنم، درست اینجا به همین نقطه‌ای که داخل شده بودم به این شکل، درست. و بعدم میدونید که حتما باید و بعد میدونید که به این حالت بچه این قسمت کار باید حتما از این حالت تیزی در بیاد و به این حالت انحنا پیدا بکنه. و بعد هر چقدر قد کارم تا پایین کاره، مثلا اینجا برای من 37 سانته، اینجا هم باید همون 37 سانت باشه. هر چقدر من عوضمان میدم دیگه نباید ریزش داشته باشه دیگه. و این 37 سانت باید به این حالت نگاه کنید منحنی تقریبا گرد بیاد به این وصل بشه و در نهایت اینجا به این حالت اولش رو یه مقدار صاف میاین و بعد به این حالت گردش میکنید به این شکل. خب این وقتیه که من میام همه عوضمان رو اومدم تو خط پهلو دادم. این الگو رو برش بزنم. به این حالت. خب
میذارم کنار. در مورد اون یکی الگو بچه ها، توی الگوی دیگه من یه دونه الگوی دیگه از همون الگوی جلو برداشتم و از خط باسنم به اندازه همون خط نیلوفری یا ماهیم که 20 سانتی بود پایین میام. این دفعه میخوام عوضمان رو شکسته بدم که بهتون نشون بدم که الگوم تغییرش چیه. ببینید همون 20 سانت رو میکشم. خب این خط رو میام تقسیم بر 2 میکنم، هر چقدر که هست. الان مثلا وسطش رو پیدا میکنم، از اینجا یه خطچین به سمت پایین میکشم. خب و بعد نگاه کنید میخوام یه عوضمان شکسته بدم درست از این ناحیه دیگه. بذارید من این قسمت داخل رفتگیشم کم بکنم، مثلا به این شکل. خب از این ناحیه هر جایی که هست یه خط کج میکشم به این خط، چون در قراره یه عوضمان شکسته به این ناحیه داشته باشیم. در اصل میخوام چیکار کنم؟ در اصل میخوام عوضمانی که قرار بود توی پهلو تو الگوی اول دادم رو همه رو توی پهلو ندم، بیام نصفش کنم. نصفش رو توی این ناحیه بدم به این شکل، نصف دیگهش رو تو خط پهلو بدم. خب به این شکل بیام بذارمش روی کاغذ. خب چسبم بزنم. پس چیکار کردیم؟ توی الگوی اول همه 24 سانت عوضمان رو توی خط پهلو دادیم. توی این الگو من میام 2 قسمت میکنم، یعنی در اصل عوضمان رو دارم نصف میکنم. نصفش رو توی این قسمت میدم، یعنی میام مثلا 12-13 سانت اینجا میدم. خب و 12-13 سانت هم بعدش میدم، دوباره تو خط پهلو میدم، مثلا اینجا میدم. خب هر چقدر که این خط هست باید دوباره اونم همین اندازه باشه دیگه، یعنی میشه اینجا این خط رو هم درست کنیم بشه، چون عوضمان شکسته دادیم کج شد اومد بیرون. پس 12 سانتی اینجا دادم، 12 سانتی متر اینجا. خب حالا اینم دوباره میبرم. بذارید اینو اینجا بچسبونم که خب حالا اینو میبرم. این الان 2 تا الگوی من ببینید گذاشتمش رو هم. آیا به نظر شما الان این 2 تا الگو با هم فرق داره؟ ببینیم بلندم میکنم، ببینید نگاه کنیم. این الگوییه که عوضمان شکسته خورده، این الگوییه که عوضمان همه تو پهلو خورده. کاملا شبیه همه بچه ها. ببینید میذارمش رو هم، ببینید یه بار اینو گذاشتم رو، ببینید یعنی دادن یه عوضمان شکسته اصلا کار منطقی نیست. چرا فکر میکنیم اگر عوضمان رو بیاریم وسط الگو بدیم، در اصل اون همه اون عوضمانی که توی الگومون توی لباسمون میره تو خط پهلو رو پخش کردیم توی لباس. ببینید الان من این کاری کردم، یه عوضمان شکسته و عوضمان پهلو دادم. تو حالت اول همه عوضمان رو برده بودم تو خط پهلو داده بودم. الان به نظر شما این 2 تا الگو اصلا فرقی داره با هم؟ کاملا عین همه. پس مشکل کجاست؟ مشکل کجاست که وقتی من دامن نیلوفری میدوزم همه عوضمان میره تو خط پهلو؟ پس دیگه نیایید بگید که عوضمان شکسته بدیم. بریم حالا رو پارچه بذاری. بچه‌ها من میام الگوهام رو به روش‌های مختلفی میندازم رو پارچه. تو روش اول ببینید این ترکیه پارچه است، اینجا ببینید اینجا ترکیه پارچه است و این روشی که همیشه ما میندازیم. میایم پارچه رو تا میکنیم، سی افمون رو میذاریم رو دلای بسته. خب و بعد سنجاق میزنم و دور تا دور کار رو میبرم. در اصل دارم از روی راستا الگوم رو در میارم. روش اول از روی راستا، هم الگوی پشت و هم الگوی جلو رو هر دو رو از خط پهلو عوضمان دادم. بعد میام دور تا دور الگوم رو میبرم.
خب این الگوی راستا میذارمش کنار. اما اون یکی الگو، چون دوتا الگوها بچه اندازه هم بود دیگه، با هم دیگه سایزش فرق نمیکرد، اون یکی الگوم رو چجوری میبرم؟ برای بریدن اون یکی الگوم از اوریب پارچه استفاده میکنم. یعنی چی؟ یعنی میام پارچم رو بچه ها این قسمتش که بذاریم اینجا رو ببرم، ترکیه میارم میذارمش روی قسمت درز برشم به این حالت تا میزنم و حالا سی اف هم رو میذارم روی اوریب پارچم. پارچه سنگینه هی میره پایین، بذاریم به این حالت نگاه کنیم. پارچم رو تا کردم، خب فم رو میارم میذارم رو اوریب پارچه. الان اینجا میشه اوریب پارچه من، قسمت وسط الگوم رو میذارم روی اوریب پارچم. ببینیم به این شکل نگاه کنیم. اینجا اوریب پارچه منه. من سی اف هم رو آوردم گذاشتم روی اوریب پارچم و برش میزنم. الگوها چون یکی بود بچه ها من از هر دو تا الگو استفاده کردم دیگه. یه بار اون رو راستا برش زدم، اینو رو اوریب، دیگه نیومدم همونو بیارم روی. در مورد پشت کار رو هم به همین شکل هم عوضمانش رو میدم، هم برشش رو به این حالت میزنم و بعد میام بهتون نتیجه کار رو نشون میدم. پس این شد از روی اوریب، این شد از روی راستا. بچه الان این دامنی که تن مانکن من دامنیه که من الگو رو انداختم توی راستا بریدم. مثل همیشه که میگیم الگو رو باید بندازیم تو راستا و راستا گیری کنیم و ببینید کلی هم عوضمان دادیم دیگه، 24-5 سانت هر طرف عوضمان دادیم، یعنی تقریبا نیم متر اینور نیم متر اونور. الان شما این عوضمان رو میبینید تو دامن وقتی من ولش میکنم؟ نه. حتی پشت کارم ببینید مثل جلوی کار، حالا دامن کجم هست تو مانکن، پشت کارم ببینید مثل جلوی کارم صاف، هر دوش، هم جلوی کار هم پشت کار. حالا بریم اون یکی دامن تن مانکن کنیم. خب دوستان اینم دامنی که از روی اوریب بریدیم. وقتی که دامن رو میندازید روی اوریب یعنی جلوی کار و پشت کار وسطش روی اوریب قرار میگیره، خب طبیعتا ریزش بهتری داره، عوضمان ها میاد به سمتش، چون بافت اوریب با بافت راستا فرق میکنه. پس اگر از این به بعد کسی بهتون گفته دامن نیلوفری رو بهتره که عوضمان شکسته بدین، بهش بگین نه، من عوضمان شکسته نمیدم، همون عوضمان پهلو رو میدم، اما موقع برش حتما کارم روی اوریب میبرم. هرچی پارچتون کش بیشتری داشته باشه و آهار بیشتری داشته باشه، مثلا میگم مثل پارچه های مثل قواسی که هم کش خیلی زیادی دارن در این حال آهار هم دارن، فوق العاده دامن نیلوفری خوشگلی به شما میده. امیدوارم آموزش امروز براتون خیلی مفید بوده باشه. با لایک و کامنتاتون ما رو حمایت کنین و ما رو به دوستاتون معرفی کنین. دوستتون دارم. تا آموزش بعد.